جرس خنجر خمریز لب تشنه ببرن سره را اگر از تیب شکافن دلیل عرصه خودی شکرم را اگر از دار پسر سوزم و صد بار بمیرم سلمونی اتلونی وتجاسوا معنا طارت الأعلام في حرز الأسهال وتقى كل ما مر على الكون من الأحزان قد وهو كنا خدایی که مرا خواست ما پیکر رسد
بیا مظلوم حسین جانم مظلوم حسین جانم. من قبل از اینکه بخوام این عربی رو راجع به من گفتم ساده بودم نمیخواستم قبل از اینکه بخوام این نوع عربی رو بخونم بهش همه سادات خانم زینب کبرا جا داره تقدیر و تشکر ویژه بکنم از جناب سرهنگ حیدری، از جناب سرگل اسقرزاده، از جناب سرگل